خوش اومدید به چنل کوسشر فود. امروز اومدم که براتون کوسشر بگم، از جایی که این شغل منه و خب دیگه چاره ای ندارم. در اصل من تو این ویدیو سعی میکنم که بگم چرا این چنل رو ساختم. اولین مورد اینه که خواستم نوعی سرگرمی برای مردم داشته باشم. تعداد مردم. چقدر شیرینم من. دومین موضوع این که ببینم تواناییام در چه حدن، در حد یه ادیت ساده یا در حد سرگرم کردن مردم و موارد دیگه که بگذاریم ازشون. در اصل باید بگم که این چنل فراتر از اون چیزی که شما فکر میکنید قراره بره. این چنل کوسشر فوتبالیه، به منظور اینکه همه موارد لازم رو برمیداریم و میایم در قالب یک ویدیو و در موضوع فوتبال بهتون ارائه میدیم. This is Elon Musk. بریم که یه اینترو ببینیم تا برگاتون بریزه. اینجا کوسشر فوتبال، جایی که ما ذهن مردم رو ترغیب میکنیم تا به جای شنیدن اخبار و یا دیدن اون در فضاهای مجازی بیان همراه با سرگرمی از اخبار فوتبالی هم مطلع بشه، ترغیب بزنیم. این چه کوسشری بود گفتم. من از این مکان خراب شده با تو خدافظی میکنم و از ادامه ویدیو لذت. Stop it. Get some help. چیزی شد. فعلا که زندم. خب بریم سراغ موضوعات کوسشری که برای این چنل در جهت سرگرم کردن شما انتخاب شده. اولین گزینه از اونجایی که احتمالاً بدونید اخبار فوتبالیه، اما در جبهه فان و فقط طوری نیست که به یه تیم هیت بدیم. در اصل به همه تیم ها هیت میدیم تا فکر نکنن مالی هستن. دومین موضوع چالش هست که بر فرض مثال اگر کسی نتونست بازیکنای لعنتی رو به درستی حدس بزنه باید رید بهش. بعدی ریاکت و تقریبا میشه گفت ویدیوهای سایکون نخندی هستن. موارد دیگه مثل اسنپ چت، چالش های میدانی مثل روپایی زدن، گزارش های تخصصی و هستش. اما یه سبک خیلی خاص مثل این ویدیو هست که بستگی داره شما دوست داشته باشید یا نه. اگر بله که بیشتر میسازیم و اگر نه که بیخیالش میشیم. بابت موضوع مسخره کردن تیم ها باید بگم که اگر تیم مورد علاقه شما رو مسخره کردیم به کارمون ادامه میدیم. اگر تیم مورد علاقه رفیقتون رو مسخره کردیم به کارمون ادامه میدیم. اگر تیم دیگه ای رو مسخره کردیم به کارمون ادامه میدیم. اگر از این ویدیو لذت بردی به کارمون یعنی اینکه لایک و سابسکرایب نره مشتی.